امپراتوری آلمان و امپراتوری پروس، دو امپراتوری که هر بار کتابی در مورد یکی از اونها خوندیم یا نقل قولی در مورد یکی از اونها شنیدیم، اسمی از اون یکی هم به گوشمون خورده. امپراتوری آلمان برای اکثر ما شناخته شده است، شاید حداقل نسبت به امپراتوری پروس بیشتر در موردش میدونیم. اما امپراتوری پروس مربوط به چه دوره‌ایه؟ کدوم بخش‌های سرزمینی رو شامل می‌شده و بزرگترین پادشاهانش کی بودن؟ این سوالیه که ما امروز در برلین در کنار قصر شارلوتنبورگ قصد داریم که به اون بپردازیم و به اون جواب بدیم. پروس در آغاز منطقه کوچکی بود که شامل شمال لهستان امروزی، استان کالینینگراد روسیه و قسمت‌هایی از لیتوانی امروزی میشد و بعدها با اضافه شدن ایالت براندنبورگ آلمان به اون منطقه جغرافیایی وسیع‌تری رو شامل شد. از سال 1466 میلادی این مناطق بین پادشاهی لهستان و دوک‌نشین پروس تقسیم شده بود، اما بعدها در قرن 18 میلادی این مناطق گسترش پیدا کرد تا حدی که در میانه قرن 18 تقریباً تمامی مناطق شمالی آلمان امروز تحت گستره دوک‌نشین پروس بود. در سال 1700 خانواده هابسبورگ که عنوان امپراتوری مقدس روم رو داشتن در اتریش حکومت می‌کردند و همینطور وابستگان اونها و در واقع تحت عنوان خانواده هابسبورگ در اسپانیا هم حاکم بودند، اما در اون منطقه به دلیل یک اختلاف و مشکل سیاسی نیاز به حمایت نظامی داشتند و چه کسی بهتر از پروسی ها که در جنگ و جنگجویی و دلاوری بسیار معروف بودند میتونست اونها رو تو منازعه حمایت کنه. این دلیلی بود که امپراتوری مقدس روم دست به دامن پادشاه منطقه‌ای پروس شد. در واقع اون زمان پادشاهی پروسی وجود نداشت، بلکه فردریش اول در یک ناحیه‌ای و در یک منطقه‌ای در شمال شرقی آلمان امروزی حکومت محلی رو در دست داشت. اون از اونجایی که میدونست الان زمان خوبیه برای این که بتونه قلمرو خودش رو گسترش بده و از یک نیروی محلی تبدیل به یک پادشاهی بشه، این درخواست کمک رو بهانه کرد و از امپراتوری مقدس روم خواست تا اجازه بده اون در این منطقه یک امپراتوری جدید تأسیس کنه که فرمانبردار امپراتوری مقدس روم باشه. ما میدونیم که در اون دوران امکان نداشت که در این منطقه پادشاهی شکل بگیره بدون اینکه تایید امپراتوری مقدس روم را داشته باشه و طبیعتاً به دلیل اینکه خانواده هابسبورگ به کمک اون نیاز داشتن این اجازه رو به اون دادن و در سال 1701 بود که فردریش با یک مراسم بسیار بزرگ که میگن خرجی که بابت اون مراسم تاجگذاری کرد تقریباً 2 برابر بودجه سالانه منطقه تحت حاکمیتش بود، تاجگذاری کرد و پادشاهی پروس رو بنیان گذاشت و این آغاز امپراتوری بود که در نهایت سالیان سال قدرتش رو روز به روز گسترش داد و در نهایت منجر به شکلگیری آلمان امروزی شد. پادشاهان پروس به شکل عجیبی به اسم فریدریش ویلهلم علاقه‌مند بودند، به شکلی که تمامی این پادشاهان اسمشون یا فریدریشه یا فریدریش ویلهلمه و یا ویلهلم و این ممکنه باعث سردرگمی ما بشه. پس برای اینکه از سردرگمی و اشتباه گرفتن این پادشاهان با همدیگه در ادامه بحث جلوگیری کنیم، بذارین یه نگاه سریع به تمامی پادشاهان پروس بندازیم.
زمانی که در مورد امپراتوری پروس صحبت می‌کنیم، عمدتاً عنوان 3 پادشاه رو باید به خاطر داشته باشیم. اولی فریدریش اوله، کسی که پادشاهی پروس یا امپراتوری پروس رو تأسیس کرد. مرکز قدرت فریدریش اول شهری بود به اسم کونیگسبرگ یا کونیگسبرگ که امروزه در نزدیکی‌های مرزهای روسیه قرار داره. نام پسر اون رو هم که در واقع فریدریش ویلهلم اول هست باید به خاطر داشته باشیم. چرا؟ اون کسی بود که تونست با افزایش اقتدار این پادشاهی و امپراتوری اون رو به سطحی برسونه که حرفی برای گفتن در اروپا داشته باشه. و بعد از اون ما فریدریش بزرگ رو داریم که در واقع کسی بود که عملاً وارد جنگ شد با فرانسه، با امپراتوری اتریش و تونست خودش رو به قدرت اول اروپا تبدیل بکنه. در سیر تحولاتی که بررسی می‌کنیم همیشه می‌بینیم که این 3 پادشاه در ابتدای امپراتوری پروس یک نکته خیلی براشون مهم بوده و اون همین که بتونن خودشون رو به عنوان یک پادشاهی قدرتمند به کل اروپا اثبات بکنن، بتونن خودشون رو به امپراتوری مقدس روم به عنوان یک نیروی قابل اعتنا نشون بدن، بتونن در مقابل فرانسه بایستن و بتونن سپاهی گرد هم بیارن که در نهایت اگر روزی به جنگ انجامید بتونه این نیروهای قوی در اروپا رو شکست بده. پس چی کار کردن برای این؟ اولین کاری که کردن نهادهای سیاسی خودشون رو اصلاح کردن، شیوه حکومت خودشون رو کمی مدرن‌تر کردن. از اون طرف به صنعت پرداختن و سعی کردن که صنایع مختلف رو در قلمرو امپراتوری خودشون جمع بکنن تا از این طریق بتونن چیزهایی رو تولید بکنن که اساساً تولید اونها در حیطه قدرت کشورهای بزرگی نظیر فرانسه و امپراتوری اتریش بوده. و کار دیگه‌ای که کردن نظام و ارتش رو سر و سامون دادن و مدرن کردن و با تقویت اون تونستن خودشون رو به عنوان یک ارتش غالب و مهم در اروپا معرفی بکنن. اگر تا اینجا با ما همراه بودین میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنس چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه. قصر شارلوتنبورگ توسط سوفی شارلوت همسر فریدریش اول در یک قطعه زمین که توسط پادشاه به اون هدیه داده شده بود به عنوان یک اقامتگاه تابستانی ساخته شد. این قصر با داشتن بیش از 300 اتاق و سالن که هر کدوم از اونها طراحی‌های برجسته‌ای دارند، بازتاب دهنده هنر و فرهنگ آلمان از یک طرف و هنردوستی و فرهنگ دوستی پادشاهان پروس از سمت دیگره. برجسته ترین اتاق‌های قصر شارلوتنبورگ سالن بزرگ، سالن نقاشی‌ها و سالن مرگ و زندگیه. بیایید با هم نگاهی به این قصر زیبای پروسی بندازیم. اگر در طی تحقیقاتتون در مورد کاخ شارلوتنبورگ به اسم فریدریش سوم به عنوان همسر سوفی شارلوت برخورد کردین متعجب نشین. این نکته رو باید بدونید که
فردریش اول بنیانگذار پادشاهی پروس پیش از اینکه به پادشاهی برسه و زمانی که مقام دوک پروس رو داشت اسمش فردریش سوم بود و زمانی که به پادشاهی رسید عنوان خودش رو و اسم خودش رو به فردریش اول تغییر داد تا به این وسیله خودش رو به عنوان سرسلسله پادشاهی پروس معرفی بکنه. فریدریش دوم مهمترین پادشاه امپراتوری پروسه، کسی که با سوئد جنگید، با انگلستان جنگید، با فرانسه جنگید و با اتریش هم نبرد کرد و در نهایت موفق شد همه اونها رو شکست بده و پروس رو تبدیل به قدرتمندترین پادشاهی اروپا بکنه. ویلهلم دوم آخرین پادشاهی بود که عنوان پادشاه پروس رو یدک می‌کشید. بعد از پایان جنگ جهانی اول، زمانی که او رو مجبور کردن از مقام خودش کناره‌گیری بکنه، عملاً پادشاهی در آلمان به پایان رسید و پس از اون جمهوری وایمار آغاز به کار کرد. و این پایان قصه پادشاهی پروسه، پادشاهی که از یک منطقه کوچیک آغاز کرد کار خودش رو و قلمروش رو شروع کرد به گسترش دادن، تمام اروپا رو تحت تأثیر قرار داد و در نهایت نه تنها یک خانواده رو به بزرگی رسوند و اونها رو به یک امپراتور تبدیل کرد، بلکه یک ملت رو، یعنی جرمن‌ها رو به آرزوی دیرینه‌شون که یعنی اتحاد و تشکیل یک کشور مستقل بود رسوند. ممنونم که با گلنز چنل همراه بودید در روایت داستان امپراتوری پروس و همونطوری که در خلال این روایت اشاره کردم، امپراتوری پروس دستاوردهای هنری، صنعتی و سیاسیشون بسیار بسیار جای کار داره. اگر همچنان علاقه‌مندین که از امپراتوری پروس بشنوین، برای ما در کامنت ها بنویسید. ممنونم که با ما همراه بودید. خدا نگهدار.